اما از جهت اهمیت مورخ برای تاریخ، مورخ چه اهمیت داره در واقع برای نقل تاریخ؟ دقت بکنید لطفاً. مسئله اساسی در تاریخ این هستش که مورخ هست که تعیین میکنه چه اخباری باید گفته بشه و از نظر او اخباری که مهم، مؤثر و با ارزش باشد اونها رو باید ثبت بکنه. اینو دقت بکنید، گفته که هر خبری قابلیت و ضرورت ثبت نداره، اون چیزهایی که مهمن، ببینید مهم و با ارزش و مؤثرن، این سه ویژگی رو باید داشته باشن. این سه ویژگی رو کی تشخیص میده؟ مورخ. بنابراین نقش مورخ بسیار مهم از این هست که او در واقع رابطه بین ما و گذشته است، اونه که تفسیر میکنه، اونه که میگه آقا این مسائل مهم و با ارزش و مؤثر بود، حالا من به شما اینو انتقال میدم. درست شد؟ خب پس بنابراین کارش بسیار کار مهمی است در گزینش وقایع. و البته اینو هم باید در نظر بگیریم که جامعه بشری به همین در واقع به طور عادی در حال تغییر هست، بنابراین درک ما از گذشته رو مورخ برای ما خواهد آورد. جمله رو دقت بکنید، رابطه بین گذشته و حال مورخه. الان دیگه مثل نمیدونم فرض بکنید که 30 سال پیش، مثل 50 سال پیش، مثل 1000 سال پیش نیست. بنابراین اون مورخایی که در اون دوران مطالب رو ثبت کردن، اونها هستند که دریچه چشممان به وقایع گذشته. دو تا مطلب دیگه از درس باقی مونده، اینا رو میخوام با هم کار بکنیم. یکی بحث صفات مورخان. مورخ باید چه صفاتایی داشته باشه؟ قبل از هر چیز ما از مورخ انتظار داریم راست بگه و در واقع در نقل وقایع تاریخی امانتدار باشه یا تحریف نکنه وقایع رو به اصطلاح. اینو دقت بکنید، اگه مورخ دروغ بگه موجب تحریف تاریخ میشه، دستکاری تاریخ میشه، بنابراین ما انتظار داریم این کار رو نکنه، به اصطلاح امانتدار باشه. ویژگی دیگری که داریم در واقع برای مورخ بحث حقیقت جویی است، یعنی علاوه بر اینکه باید درست به ما انتقال بده، باید خودش هم طرفدار حقیقت باشه، بره حقیقت رو تعطوی قضیه رو در بیاره. دیگر ویژگی در واقع عدالت هستش. دقت بکنید لطفاً، شما میخواهید که داوری بکنید به عنوان مورخ، باید عدالت داشته باشید، انصاف رو رعایت بکنید، سعی کنید کمترین جانبداری رو داشته باشید. علاوه بر این به اطلاعات زیادی در واقع شما نیاز دارید، دانش گسترده، که این در دو حیطه است، هم در علوم انسانی هم در علوم تجربی، در واقع در هر دو علم باید شما دانش داشته باشید. خیلی شاید تعجب برانگیز باشه، ولی غیر از بحث علوم انسانی، خب علوم انسانی که مشخصه برایش باید اطلاعات درش داشته باشید، علوم انسانی در واقع مثلا شما جغرافیا ندونید چجوری میخواید تاریخ رو ثبت بکنید، چون در مکان داره رخ میده. روانشناسی ندونید بسیار از مسائل نمیفهمید، چون مثلا شخصیت‌های تاریخی، روانشناسی شخصیتشون خیلی از مسائل رو برای ما در تاریخ روشن میکنه. عرض کنم خدمت شما که غیر از این بحث علوم تجربی هم هست. من اینکه فیزیک مثلا و شیمی، حالا در حد اولیه‌اش حداقل بلد نیستم، نمیفهمم که تأثیر بمب اتم در پایان جنگ جهانی دوم یا در اصلا تغییرات به اصطلاح بعد از جنگ جهانی چی بوده. بنابراین حتی یه مقداری به علوم تجربی و علوم دیگر هم نیازمندم. به قول معروف میگن که مورخ بودن بدون اطلاع از سایر شاخه‌های علوم غیر ممکن است. در واقع بدون اطلاع از سایر شاخه‌های علوم، حالا چه علوم انسانی چه علوم دیگر، غیر ممکن مورخ بودن. خب بحث دیگری که ما اینجا داریم، بعد اینجا میبینید که گفته دانستای دیگر هم باید داشته باشیم، بحث قدرت اندیشه و تفکره. منبع چهارم مورخ چی بود؟ معقولات. معقولات یعنی چی؟ یعنی استنباط و استدلال، یعنی من بتونم در واقع ارتباطات مسائل رو با هم دیگه تشخیص بدم و بگم آقا این مسئله به فلان مسئله مربوط است، یا اینجایی که مورخ این صحبت رو کرده این درست یا غلطه. نیاز به استدلال عقلی داره و این استدلال ها رو ما در واقع با قدرت اندیشه و تفکر انجام میدیم. پس مورخ بدون اندیشه و تفکر کارش بیهوده است، چون عملا معلوم نیستش که تونسته محک بزنه مسائل رو یا نه، تونسته وقایع رو کامل در بیاره یا نه، و در نهایت باید بتونه به ما انتقال بده. پس قدرت نوشتن باید داشته باشه، به اصطلاح توانایی درست نویسی و انتقال مطالب به ما رو باید داشته باشه. مطلب آخری که ما اینجا داریم در واقع درباره بله دو تا از مورخان مشهور، آقای مسعودی در قرن 4 و دکتر زرینکوپ رو که مورخ معاصر هستن اینجا اسم برده. بحث آخری که داریم مراحل پژوهش تاریخی است. ما یک پژوهش تاریخی رو طی چه مراحلی انجام میدیم؟ شما میخواید راجع به انقلاب اسلامی ایران تحقیق بکنید، اول از هر چیز باید چیکار بکنید؟ راجع به انقلاب اسلامی دارید تحقیق میکنید، اول موضوع رو انتخاب کردید، دستمایه‌تون، تمتون رو. بنابراین اولین کار انتخاب موضوع هست. در پله بعدی باید برید سراغ اطلاعات، اطلاعات رو جمع‌آوری بکنید. از سه در واقع منبع استفاده می‌کنیم: نوشته‌ها، کتاب‌ها، روزنامه‌ها، سفرنامه‌ها، زندگی‌نامه‌ها. حالا البته در مورد انقلاب اسلامی به طور مشخص اسنادی که وجود داره، کتاب‌هایی که وجود داره، گزارش‌هایی که اون زمان هست، روزنامه‌هایی که در اون زمان، مجلاتی که چاپ شدن و اینا نوشته شدن. بعد منقولات هست، با کسانی که در اون دوران مثلا فرض کنید که بودن صحبت می‌کنید، وقایع تاریخی که اونها دیدن رو در واقع ازشون ثبت میکنید و به اصطلاح می‌نویسید یا حالا پیاده میکنید. و محسوسات، آثار مربوط به اون دوره، مثلا مکانهایی که درشون مثلا فرض میکنید که اتفاقات مهم افتاده.
بنابراین از هر سه منبع مکتوبات، محسوسات و منقولات اینجا استفاده میکنید. در پله بعدی شما اطلاعات زیادی دارید، شاید مثلا 8000 تا 10000 تا 12000 تا فیش اطلاعاتی جمع کردید. حالا همه این فیشا رو که به درد ما نمیخوره، همه این فیشا که نمیتونه تو مطلب بیاد، بعد از توی اینها انتخاب بکنید ببینیم کدوم ها مهمتر است. بنابراین در این مرحله ما به سنجش و گزینش میپردازیم که ببینیم کدوم ها بهتره، کدوم ها درست‌تره و اینها رو با هم در واقع تطبیق بدیم تا بتونیم که یک محتوای خیلی خوب داشته باشیم. در اینجا البته من یه چیزی بگم، تا اینجا تا مرحله سنجش که مرحله سوم هست، ما به شدت جستجو و کوشش کردیم، دویدیم دنبال منابع. اینجا نیاز به دقت داریم، نیاز به حوصله داریم، نیاز به محک زدن با آرامش و تفکر داریم. در پله بعدی ما باید تنظیم بکنیم مطالب رو، یعنی وقتی که مثلا فیشامون تبدیل شد به 2000 تا 3000 تا، حالا اینا رو باید بچینیم در کنار هم دیگه و بر دو اساس معمولا این چیدمان انجام میشه. یکی ترتیب زمانی است، مثلا از فرض می‌کنید انقلاب رو به ترتیب تاریخ بیایم وقایعش رو بگیم. کار دیگه بحث ارتباط هستش، ممکنه شما یه مطلب از سال 53 با یه مطلب از سال 56 با یه مطلب از سال 59 چون از جهت موضوعی مرتبطن در کنار هم بیارید. نیاز نیست حتما 53 رو کامل بگید بعد بیاید 54 بعد بیاید 55 همینجوری. بنابراین وقتی مثلا از ریشه های انقلاب شروع کردید، ممکنه یک مطلب رو به خاطر بستش مثلا تا 10 سال 15 سال بعدش هم به خاطر ارتباط در واقع بررسی بکنید، بعد برگردید بقیه مطالب رو دوباره ادامه بدید. پس دو ملاک شد، ترتیب زمانی و ارتباط بین وقایع. بدیهی مورخ هر چی مسلط‌تر باشه، هر چی تجربه داشته باشه، توانای فکری داشته باشه تو طراحی برنامه‌ریزی، این کارو هم قوی‌تر انجام میده. بعد از اینکه در واقع مرحله چهارم یعنی تنظیم رو انجام دادیم، تا اینجا چند تا مرحله شد؟ شد 4 تا مرحله. یه مرور بکنیم: انتخاب موضوع، جستجوی مطالب که از سه منبع مکتوبات، مقالات، محسوسات استفاده میشد، سنجش که گفتیم توش به حوصله زیاد و دقت نیاز داریم، و مرحله چهارم هم که توانایی فکری مورخ بسیار مهمه درش، تنظیم مطالب است. در مرحله پنجم حالا باید نظرات خودمون رو بگیم، بررسی و تفسیر، و در اینجا استنباط و استدلال باید بشه، از معقولات استفاده میکنیم. در پله آخر هم که مطلب رو نگارش میکنیم و مینویسیم و حاصل رو در واقع در اختیار قرار میدیم. یه مطلبی هم در واقع اینجا به صورت بیشتر بدانیم هست، راجع به پیوند جامعه شناسی با تاریخ، که من سریع ازش میگذرم. برای جامعه شناسی نقش بسیار مهمی توی بحث‌های تاریخی داره. یه چیز رو یادتون باشه، اصلا بستر مطالعات جامعه شناسی تاریخ هست و از جهت ارتباطشون برها جامعه شناسی یک خط کلی تو تاریخ تشخیص میده و به ما بسیار کمک میکنه توی مطالعات. بنابراین از این حیث بسیار با همدیگه پیوند دارن. شما از بد و در واقع شروع تمدن تا الان رو بخواید که صحبت بکنید راجع به تاریخ، مجبورید که از تغییرات جامعه شناسی در واقع سر در بیارید. بنابراین این دوئل بسیار با همدیگه مرتبط هستن. خب تغییرات زیادی در جهان انجام شده، برهه‌ای بوده که انسان بیشتر جامعه شامل کشاورزی بودن، امروز بیشتر در جامعه شهرنشین ما داریم زندگی میکنیم و رشته تغییرات و دیگرگونه‌های زیادی در واقع اتفاق افتاده. این از بحث‌های مربوط به ارتباط جامعه شناسی و تاریخ در پایان درس یک. همینجوری یه نکته هم به شما بگم قبل از اینکه تموم بکنیم در واقع درس یک رو به طور کامل، اونم این که بیشتر بدانیم ها در بعضی از موارد ممکن ازشون سوالاتی باشه، جزء حذویات نیست، عموما نباید سوال بیاد، منطقا نباید بیاد. بسیاری از در واقع همکاران و دوستان در واقع به خاطر همین اشاره میکنن که آقا اینها قانونا نباید بیاد. بله این درسته، اما بعضا مواردی بوده که ازشون سوال اومده و متاسفانه ممکنه که این اتفاق بیفته. به ویژه ما پانوش رو باش مسئله داریم چون امکان سوال اومدنش خیلی زیاده، و در بیشتر بدانیم ها هم متاسفانه در تاریخ جغرافی البته این وضعیت هست، امکان اومدن هست. بنابراین اینها رو هم ما تا جایی که اهمیت داشته باشه یه نگاهی بهشون میکنیم که مطالبشون رو بدونیم.